قضیه مالک اشتر رو شاید اغلب شما شنیدی. مالک اشتر توی کوفه، ظاهراً قضیه تو کوفه بوده، میرفت یه پسر جوونی، نوجوونی نشناختش، شروع کرد مسخره کردن. حالا مثلا لابد مثلا پیرهنی عمامه‌ای جوری داشته که مایه مسخره اون پسر قرار گرفت. یه خود مسخرهش کرد، خندید اینها و او چیزی نگفت و رفت. بعد که عبور کرد رفت، یه نفری به این پسره گفت فهمیدی این کی بود تو مسخرهش کردی؟ گفت نه. گفت این مالک اشتره. پسر ترسید. که حالا این مالک اشتر من اینجور باش برخورد کردم، با من یا با خانواده من چه خواهد کرد؟ گفت چه کار کنم؟ گفت برو عذرخواهی کن ازش. پسر دنبال این راه افتاد که ازش عذرخواهی کنه. دید رفت تو مسجد. مالک اشتر رفت تو مسجد مشغول نماز شد. این صبر کرد، نمازش که تمام شد رفت جلو، گفتش که آقا ببخشید من شما رو نشناختم، من بی احترامی کردم، فلان کردم و شما از من بگذرید. مالک اشتر گفت من آمدم مسجد این 2 رکعت نماز رو خوندم برای اینکه دعا کنم برای تو، دعات کنم. بالاخره احتیاج به دعا داره کسی که جوونی که یه چنین کار بی‌ادبانه‌ای میکنه، باید دعاش کرد. آمدم به دعا کنم. این مالک اشتر ببینید